کمک بشردوستانه حکومت جمهوری تاجیکستان به ضرردیدگان زمین‌لرزه شدید افغانستان که با دستور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان راه اندازی شد وارد این کشور شده از جانب مسئولین ولایت قندوز و دیگر مقامات مربوطه افغانستان صمیمانه استقبال یافت. آنها با اظهار سپاس و منتداری به راهبریت عالی جمهوری تاجیکستان تاکید نمودند که چنین کمک نشانه روشن همدردی، برادری و همسایگی نیک می باشد. امیدوار هستیم که به زودی ما بتانیم این کمک ها را با همکاری شما دولت تاجیکستان به ما آسیب دیدگان به شکل درست و شفافش برسانیم تا ای که آسیب دیدگان از این کمک ها مستفید شوند و از سایر کشورهای دنیا که با خلق افغانستان خصوصا با آسیب دیدگان ولایت کنر مثل دولت تاجیکستان همکاری کردن، از اونا هم سپاسگزاری کردن. کمک‌های بشردوستانه از قبیل مواد خوراکی، مواد ساختمانی، همه نمود تجهیزاتی که برای روزگار ضرورند برده تا مکان ضرردیدگان میرسونیم. ساکنان ولایت کنر که بر اثر زمین‌لرزه شدید تلفات زیادی جانی و خسارات اقتصادی دیده روزهای دشوار را پس سر میکنند، با این عمل بشردوستانه دستگیری سری وقتی و پشتیبانی همسایگی نیک را احساس میکنند. مسئولین مقامات افغانستان با عرض سپاس ابراز داشتند که چنین غمخواری و توجه دائمی حکومت جمهوری تاجیکستان بخصوص پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نه تنها شرایط روزگار آسیب دیدگان را بهتر می‌سازد، بلکه در کاهش اندوه و رنج آنها تحکیم احساس انسان دوستی و همبستگی برادرانه سهمی ارزنده می‌گذارد. اظهار داشتند که رسانیدن کمک‌های بشردوستانه حکومت جمهوری تاجیکستان برای مردم آسیب دیده امید و باوری میبخشد و نمونه روشن سیاست نیک و همسایگی ابدی میان دو کشور میباشد. از کمک های بشردوستانه جمهوری تاجیکستان که از طرف رهبری جمهوری تاجیکستان به مردم زلزله زدگان ولایت کنر شدن اظهار سپاس میکنیم، اظهار تشکری میکنیم از مردم شریف تاجیکستان و همچنین از رئیس جمهور و تمام اراکین دولتیشان اظهار سپاس که در جای غم و اندوه با مردم ما همکار شدن، همدست شدن و اظهار تشکری میکنیم. جهان سپاس. آرزوی ما همی است که در هر جایی، در هر مملکتی که کدام آفت و کدام ضرری میرسند باید دست به دست شویم، همکاری بکنیم، چی در افغانستان باشد، چی در تاجیکستان باشد، در هر کنج کناری که باشد جامعه بشری با هم دیگر دست بدهند، کمک بکنند تا با که مردمایی که آسیب دیدن به اونا کمک‌های بشری ارائه شوند. این اقدام بشردوستانه که با هدایت پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان عملی گردید بار دیگر ثابت می‌سازد که تاجیکستان در هر شرایط در پهلوی مردم برادر افغان قرار داشته برای دستگیری و کم کردن رنج و اندوه آنها سهم می‌گذارد.